میدونی مهم نیست که همه چی تمام شد، مهم اینه که یه سری کارا رو فقط با هم میکردی. الان که من نیستم بلش من دنبال یه اتاق تاریک و یه تخت 2 نفره، یه جایی که لو ندنش، یه زندگی مرفه که در حد هنرمنده. همه روزا پر از خنده شدم مرد تو، همدم تو پا میشم صبح از تختت مزخرفه، بگو این چه وضع حال ماست. میشینم تو خیالم روبرو تو، در گوشم چیزای خوب بگو تو، ولی فایده نداره خوب ببین روبرو تو. آره اینجا ته راه ماست. کاش میفهمیدی که از این تریپا نداریم که بری برای خودتو خبر ندی. نگرانتم من از قدیم، کم با هم قدم زدیم، کم به هم قول دادیم که بریم جلو و عقب نریم. میگفتی که همش سریم، از همه با قشنگ ترین حال مال ماست فقط همین. تو شبای شمال کنار آب با لباس قدم زدیم، ولی رفتی و به هرچی توی داستان ماست لگد زدی. هرچی دلم خواست که رو راست باشه باز همش بدی. کی از پشت لباس تو میبنده با همه خوشگه واسه تو میخنده؟ بگو کیه که حال تو میفهمه؟ ای امشب چقدر چشای تو بیرحمه. ببینیش تریپینی نه من کسیم، نه فکر میکنم خیلی سرم ازم تاره. من کبریت بی خطرم اصلا، ولی بد نبودم به جون مادرم قسم. فقط میخواستم همیشه افتخارت باشم، قبل قرارامون کلی استخاره داشتم که برم نرم چجوری خوشحالش کنم. همیشه یه صحبت نصف کاره داشتم. داره میتره که مخم، آخه مگه داری؟ مگه میشه به تو بگم ازت بدم میاد؟ تکراری شده لبندیات رو مخم کم حرفیات، نمونده اصلا حرفی با تو. خواستی این چرندیات راجبت از دهن بیاد، گرفتی ازم ایراد توقعات ازم زیاد. کاری کردی که از هرچی اسفندیه بدم بیاد، از هرچی اسفندیه بدم میاد. دیگه تنها میشینم تو تموم مراسم، شبا میخوابه چشای کبود مناسه. آخرین قرارم هم همون قراره، نتونسته هیچی منو از اون فکر دراره. هوای خونه خیلی بد روی اعصابه، زندگی بی تو واسه من روی عذابه. اتاقم بوی عطر زنونه نداره، بهتره دلم سر به سر این زمونه نذاره. کی از پشت لباس تو میبنده با همه خوشگه واسه تو میخنده؟ بگو کیه که حال تو میفهمه؟ ای امشب چقدر چشای تو بیرحمه. کی از پشت لباس تو میبنده با همه خوشگه واسه تو میخنده؟ بگو کیه که حال تو میفهمه؟ ای امشب چقدر چشای تو بیرحمه.